چه خوبی هم داره ها. یک سوپ بزرگم. میگم مثل نیاسر تو ایران نیست. چه اصلا توش نیست. سلام دوستان و همراهان عزیز، امروز با من همراه باشید تا سری بزنیم به یکی از خاص‌ترین و تاریخی ترین اقامتگاه‌های ایران، یعنی اقامتگاه سنتی ملا صدرا در روستای زیبای کهک از توابع شهرستان قم، جایی که هم طبیعت فوق‌العاده‌ای دارد و هم حال و هوای تاریخی و معنویش روح آدم را تازه می‌کند. این اقامتگاه در گذشته یک کارگاه سنتی روغنگیری بوده، جایی که مردم محلی با روش‌های کاملا سنتی از دانه‌های روغنی مثل کنجد و کلزار روغن می‌گرفتند. آثار این کاربری قدیمی هنوز هم در بخش‌هایی از ساختمان دیده می‌شود و وقتی قدم به این فضا می‌گذاری حس می‌کنی در دل تاریخ ایستاده‌ای. حیات زیبای اقامتگاه با درختان کهنسال انسان را به گذشته دور می‌برد. نکته جالب اینجاست که این اقامتگاه هنوز آنطور که باید شناخته نشده و شلوغ نیست. اگر دوست دارید جایی را تجربه کنید که بکر، آرام و دور از هیاهو باشد، اینجا همان مکان است. پس اگر اهل کشف مکانهای خاص و کمتر دیده شده هستید، اقامتگاه ملا صدرا در کهک میتواند یکی از بهترین انتخاب‌ها برای سفر شما باشد. چرخ سنگی یا آسیاب سنگی، یک سنگ بزرگ و سنگین که با نیروی انسانی یا حیوانات حرکت داده میشد. دانه‌های روغنی مانند کنجد، کلزا و تخم کتان زیر این چرخ له میشدند و آماده مرحله بعد میشدند. مرحله بعد از آسیاب مواد در دیگ‌های بزرگ مسی همراه با کمی آب حرارت میدید تا روغن آن جدا شود. این دیگ‌ها به شکلی طراحی شده بودند که حرارت یک نواخت داشته باشند و روغن به راحتی از مواد جدا شود. روغن به همراه مواد بعد از پخت و حرارت دیدن به حصه‌های سنگی هدایت می‌شدند. در اینجا روغن به آرامی روی سطح می‌ایستاد و مواد سنگین ته‌نشین می‌شدند. کارگران با استفاده از کفگیرهای بزرگ مسی روغن‌های خالص را از سطح جمع می‌کردند. و همانطور که مشاهده می‌کنید این ابزار و تجهیزات قدیمی همچنان در این مکان حفظ شده‌اند. یادگارهای ارزشمند از دورانی که در اینجا با زحمت فراوان و تلاش بی‌وقفه فرایند سنتی روغنگیری انجام می‌شده است.
هر یک از این وسایل گواه سختی و دقت کاری است که نسل‌های پیشین برای تولید روغن خالص و طبیعی انجام می‌دادند. کاری طاقت فرسا اما سرشار از هنر و مهارت. امروز این مجموعه تنها مکانی برای استراحت نیست، بلکه فضایی است برای لمس بخشی از تاریخ، تأمل در گذشته و احترام به تلاش انسان‌هایی که با دست‌های خود زندگی می‌آفریدند. امیدوارم حضور در این فضای تاریخی برای شما نیز تجربه ارزشمند و به یاد ماندنی باشد. کافه روغنگیری قدیم بوده. صد شهر قدیمی اینجا بوده، شهر شلموت، شهر خوابه و خود کرد. که قدیم روغن چراغاشون اینجا تهیه می‌کردن. شاه عباس اینجا روغن چراغاشون تهیه می‌شد. توسط این سنگ از شتر سرپیده می‌شده و گیاهی خرد می‌شده. با آب توی اون مخلوط می‌کردن و انتهای اون تیر یه کپی‌های توری مانند می‌چیندن. این دو تیر مثلا هم وصل میشه، این دو تا تنابه بره بالا میره، اون خمیرا فشار میره، روغنش گرفته میشه. بله. روغن کنجد میرفته بالا، چوبه میرفته بالا. بله. اینجا یه سرداب بوده، تابستون اینجا خیلی خنک بوده و روغن‌ها رو ذخیره می‌کردن که خراب نشه. اینجا که با این چرخ چوبی رو می‌گرفتن، این رو شطوری هستن، بوده محوری چرخ بوده، این چرخ به حرکت در اومده و این چرخ هم زیر این باید این چرخ کنم به حرکت در اومده. بعد به دور سنگ پنبه‌دونه می‌ریختن، روغن پنبه‌دونه رو می‌گرفتن اینجا. کلا محل روغنگیری بوده؟ اینجا اصلا این روغنگیری، این روسالگیری. بله. اینجا حلوایی بوده. این قسمت یه چای آب بوده که برای خوردن، برای راشنیدن، برای مصرف، برای شستشو استفاده می‌کردن. چای قدیمی داشتن. اینجا هم آتشدان بوده، پایین آتش می‌ریختن، بالا هم سنگ بوده، کنجد می‌ریختن برای حلوا، برای تفت کنجد تفت می‌ریختن. برای حلوا پختن. حلوای قدیم قم هدف سوهان امروز قم از اینجا بود. آها، و این سوهان همون از اون حلوا گرفته شده. این سنگ آسیا می‌رزن که اونجا داخل می‌ریختن، با شطور یا الاغ می‌چرخیده، تبدیل به آرد می‌شده اینجا، از اون پایین برداشت می‌کردن، داخل اون تنور هم نون می‌پختن. سوهان اصلش مال قومه؟ چی؟ سوهان؟ آخه ما کرمانشاه هم رفتیم گفتم اونجا. این سوهان خوبی معروف جهانیه کرمانشاه هم گفت شما هر کجا بگید سوهان مرکزش من قومه بچی. فشاره جای دیگه هم نه دارن، همه جا هست. این که وجود اومد بر کجا معروف است بر قوم الان. آره اصلیتش اینجا تو نداریم که میخوام نه کنم. تو این خمره هم کنجد میفرن همه با آب نمک، کنجد توی آب نمک پوستینش جدا میشده، داخل این مجموعه میرفتن میچرخوندن با گلاب یا شطور خورد میشده، داخل اون خمره ها میرفتن، از انتهای خمره ها روغنش جدا میشده، توفاله باقی میمونده. داخل این حوض این کشمش همراه با آب میریختن، چند ساعت میمونده، 8 ساعت داخل این مجموعه میریختن. له میشده، اول تخمیر توش انجام میشده، با گلوباتی میکردیم گاز آمادگیش گرفته میشده، داخل اون خمره ها میریختن، 3 سری روی اون انگورا یا کشمش آب میریختن، آبش گرفته میشد، آبش از ته خمره میاد بیرون. آره این شیر انگور رو با اون کنجد، با روغن کنجد و کنجد خرد شده مخلوط میگم شده یه حلوا. خیلی جالبه اینجا. بچه را اصلا توریست نیست ولی اینکه خیلی جالبه. نه در کل ما اولی بار پیداش کردیم. چه جایی تو ایران نیست. بود از سالی که ولی الان اونجایی نیست که چند تا مجموعه یه جا باشه تو مرکز باشه. نه مثلا این گرفتن شیره و درست کردن خیلی برام جالب بود. خیلی مثلا روغنشو بگیری می آوردن دیگه. چی؟ مثلا هر چیزی که حالا ازش مثلا نه اینجا کلا به حلقه میده. اون طرف که اصلا میده برای روغنگی داره. میده روغن که حلقه شیرینیات و اینا مثلا.
این ساختمان اصلا زلزله اثر نمیکنه چون از هر طرف ستون خورده و چهار طرفش به صورت هشتی ساخته شده. این که اینطوری اصلا هیچ طرفش زلزله اثر نمیکنه. حتی سقفش. کلا میگم یعنی خیلی ساختمون جذابی بود، خیلی خوب بود، همین کاربردش و اینا. بعد ما خیلی جا رو رفتیم ولی که اینجوری ندیدیم. بعد میگم چرا تبلیغات روش کمه که بیان توریست. اصلا مثل این اصلا تو ایران نیست. چه اصلا توش آره ما خیلی جا رفت. یه کبابی اینجا بدن 1000 نفر میاد کبابی و سوهانی چون که اینجا همیشه خوش کم داریم. آره آره خود دیگه توریست وقت میاد. یه پیشنهاد دیگه مثلا اینجا به صورت نمادین توی موقعیت‌هایی مثلا شروع داریم. مثلا ببین اینجاها رو همیشه گفتم اینجاها رو شیشه بندازید. اون روغنگیری جدید اینجا بیاد اینجا بذار طرف ببینه. جدید رو ببینه قدیما ببینه. آره. فرقش میکنه چیه این اون چه فرقی میکنه. این دست اینقدیه خب کاری انجام میده ولی این به چقدر زحمت میکشیدن. دقیقاً. بیان استفاده کنم بعد توریست بتونه استراحت کنه مثلا چیزی بخواد بخوره و اینا کلا راه میفته اینطوری. میگن قرار طرح انجام بدن اگه انجام بدنش 10 سال دیگه تموم بشه خب خوب میشه. اگه نه که همین وضع داریم. نه خب خیلی خوب بود. من یه راه اصلی به راه پیدا کنه اینجا. الان شما پنجشنبه جمعه اینجا خب تو ایام سال نه الان که هیچ ایام سال شما 20000 تا ماشین به طرف روستای بالا میره. 20000 ولی اینجا نمیان. آینه نمیان. همین قومیه میگه مثلا 5 سال میریم بالا تفریح ولی اینجا رو نمی‌رسیم اینجا هست. همون خود قومی نمیدونه دیگه مردم عادی که دیگه هیچ. خیلی خوب بود خیلی درست که خودتون خیلی خوشمون اومد. سلام علیکم. ما اصلا این کنه کسب راحت تریم تو اینجا بشه راحتیم ولی خودت نمیاد چیکار کنیم؟ باشه بهتره. آره میگم باشه بهتره. اصلا من شغل اصلا نمیشم این رو این کارهای قدیمی روحانی مثلا شهر قدیمی اطراف هست. زمان شاه عباس روحانی هاشون از اینجا خریدن. اینا اینجا بریدن باشه سوال می‌چرخونن محور آسیا با ما یاد اومد. آره آسیا آرد می‌کرد اینا این دور براش درست کردن. بعد هتلی داخل اون هتل می‌ریختن با آب لخت می‌کردن میشه خمیر. صدرالدین محمد شیرازی که به نام ملا صدرا شناخته می شود، یکی از بزرگترین فلاسفه، حکما و متفکران ایران در دوران صفوی بود. او در سال 980 هجری قمری در شیراز به دنیا آمد و پایه‌گذار مکتب فلسفی مهمی به نام حکمت متعالیه شد. مکتبی که ترکیبی از عرفان، فلسفه و آموزه‌های دینی بود و نگاه بسیار عمیق و متفاوتی به جهان، انسان و خلقت داشت. ملا صدرا بیشتر دوران زندگی خود را در سفر، مطالعه و تفکر گذراند و در همین مسیر به روستای کهک آمد و سالهایی از عمر خود را در آرامش و سکوت این منطقه سپری کرد. او در اینجا به نوشتن یکی از مهمترین آثار فلسفی جهان اسلام به نام اسفار اربعه 4 سفر پرداخت، کتابی که تا امروز یکی از منابع اصلی فلسفه اسلامی محسوب می شود. در نهایت ملا صدرا دوباره به شیراز بازگشت و در همانجا درگذشت، اما یاد و اندیشه های عمیق او همچنان زنده است و باعث افتخار تاریخ علم و فلسفه ایران و جهان می باشد.
بسیار جالبی است. امیدوارم که حفظ رسانه بیشتری انجام گردد جهت جذب گردشگران کشور و خارج از کشور. موفق باشید. اینجا منزل مولا سرها هست. مولا سرها فیلسوف عمومی ایرانیه. امیدوارم که این مجموعه حفظ بشه و تبلیغات بیشتری انجام بشه برای شناساییش. مولا سرها هست. چه خوبی هم داره ها. فیلسوف بزرگم.